حقیقت‌ها یکی یکی رو میشن و هر انتخابی یک زندگی رو برای همیشه عوض میکنه. درود، دیبا نوروز نژاد هستم و قسمت 113 شربت زغال‌اخته خوش اومدین. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. 2 روز قبل از حادثه مصطفی از پیش اصیل برمیگرده و به نیلای میگه همه چیز مرتبه. وقتی که ایشیل میاد میذاره میره و نیلای به ایشیل میگه مواظبش هستم، تو خیالت راحت باشه. بعد از رفتن مصطفی آبدین میاد پیش اصیل و اصیل بهش میسپره که آبدین بره محله پسر عموی یشیم تحقیق کنه ببینه این پسره چجور آدمیه. یاسمین میاد پیش چیمن و میگه رفتم پیش مادرم و دیدم یه دوست پسر جوون گرفته. منم زود برگشتم خونه پدرم. ببین میگم من عصر میخوام برم سر قرار. تو هم با من بیا. از وقتی که اومدی استانبول عین عزادارا نشستی یه جا. اون ساعتی هم که ما میخوایم بریم مامانت اینا خوابن. چیمن راضی میشه و میگه بریم. منم خیلی احتیاج دارم که یکم آدم ببینم. بعدم وقتی میره پیش مادرش و مادر بزرگش در جریانشون میذاره که از دانشگاه مرخصی گرفته و آذرخش خیلی ناراحت میشه، ولی سلماز خانم میگه دختره راست میگه، منم یه پام لبه گوره. چیمن کنار مادرش میشینه و ازش دلجویی میکنه و میگه تو هم یکم بخند. آذرخش میگه پس تو هم برو با دوستات بیرون و خوش بگذرون. احساس میکنم که دارم زندگی خودم و تو رو سیاه میکنم. فراز برای تولد گرفتن نورسما اومده پیش مادرش و ازش کمک میخواد. آسوده بابت کارای فراز یکم بهش تیکه میندازه و میگه ما که هیچ کاری برای این دختره نتونستیم بکنیم. برو یه جواهر فروشی و یه هدیه مناسب از طرف من پیدا کن به حساب من بخر. مصطفی وقتی که میره وکالتنامه رو تنظیم کنه بهش میگن براتون وصی تعیین شده. بدون تایید وصی نمیتونیم وکالت بدیم. فاتح وقتی میاد خونه و متوجه میشه که دعا داشته با خواهرش صحبت میکرده و چیمنم میخواد بره خوش بگذرونه تیکه میندازه و دعا میگه این تو بودی که ما پریشب به خاطر رفتیم جشنواره و نتونستیم جایزه رو بگیری، کل فامیلو کشوندی پشت خودت. باور کن که اصلا برام مهم نیست که جایزه نگرفتی، فقط به خاطر اینکه ازت حمایت کنم اومدم. ولی دیگه از متلک انداختن و مسخره کردن و بی‌درکیات خسته و ذله شدم. صدا به تلفن فاتح زنگ میزنه و فاتح میخواد جواب نده که مشکلی بین خودش و دعا پیش نیاد. دعا میگه من نمیخوام این دختره رو ببینی، پس بلاکش کن. فاتح هم این کار رو انجام میده و بینشون صلح و صفا برقرار میشه. نیلای وقتی که دعا رو توی راه رو میبینه میگه چرا از صبح اخمات توی هم بوده، نتونستم ازت بپرسم. با فاتح دعوات شده؟ دعا میگه کم مونده بود که دعوا کنیم ولی جلوشو گرفتیم، تو هم بی تقصیر نبودی. اون دوستت صدا خیلی به فاتح گیر داده. اولش جدی نگرفتم ولی یکم پیش به فاتح گفتم که بلاکش کنه. من این دخترها رو خوب میشناسم. فکر کنم به خاطر همینم مامانت اون روز منو فرستاد که برم عکس برداری. نیلای میگه من فکر نمی کردم که صدا همچین کاری بکنه. خودم حسابش رو میرسم. دعا میگه تو نمیخواد کاری بکنی. فقط ازت خواهش میکنم که تو این خونه دیگه راهش ندی. نیلای میگه درسته که ما اینجا با هم دیگه جر و بحث میکنیم ولی نمیذارم کسی دیگه ایم اذیتت کنه. ایشیل به لئو زنگ میزنه ولی اون جواب نمیده. عمر و حکمت دارن با هم گپ میزنن و حکمت میگه 14 ماه دیگه من از اینجا آزاد میشم و وقتی برم از زنم حساب پس میگیرم. سر شام خونه عبدالله خان راجع به این صحبت میکنن که عمر دیگه بعد از آزادیش نمیخواد بره خانواده دعا رو ببینه. عبدالله خان به پسراش میگه شما بریم ملاقات عموتون. مصطفی به پدرش میگه بعد از شام یکم با هم حرف بزنیم و ایشیل به نیلای نگاه میکنه. نیلای میگه خیر باشه مصطفی. مصطفی میگه میخوام با بابام صحبت کنم. عبدالله خان به نیلای میگه 2 تا قهوه کم شکر برامون درست کن. مصطفی در رو چک میکنه که ببینه کسی گوش وایساده یا نه. به پدرش میگه میدونم که اشتباهات زیادی کردم و شما رو از خودم ناراحت کردم. تاوان پس دادم و توی تیمارستان بستری شدم ولی الان خوب شدم. پس چرا هنوز شما وصی من هستین؟ عبدالله خان میگه چون که اون موقع اینجوری ایجاب میکرد. مصطفی میگه خب اون موقع اینطوری بود ولی الان من خوب شدم و یه مرد بالغ هستم و یه خانواده و زن و بچه دارم. نمیخوام یه جوری به هم نگاه کنن که انگار از دست و پا افتادم و زمینگیر شدم. فردا پس فردا بچم بزرگ میشه و
کلی کاغذ و مدرک و اینا میخواد. نمیخوام فکر کنه که باباش ناقص العقل بوده. لطفاً منو به آزادیم برسون. عبدالله خان تحت تاثیر قرار میگیره و میگه باشه مصطفی، فوراً درستش میکنم. تو پیش زن و بچت باش، منم به عنوان پدر بالا سرتم. وقتی نیلای قهوه ها رو میاره، عبدالله خان با تاکید ازش میپرسه که من ازت خواستم قهوه کم شکر درست کنی؟ نیلای میگه بله شما خواستی. پیش خودش فکر میکنه که پس من چیزی رو فراموش نمیکنم. فاتحه به ایشیل میگه چرا انقدر استرس داری که بابام با برادرم داره صحبت میکنه؟ ایشیل میگه نه استرس ندارم که، نمیخوام یه چیزی بگه که عبدالله رو ناراحت کنه. از جاش بلند میشه و نیلای هم به دنبالش میره. ایشیل به نیلای میگه مبادا ببینم چیزی رو از من پنهون میکنی. بعدم میره پشت در اتاق گوش وای میسه و همون موقع عبدالله خان و مصطفی میان بیرون و مصطفی میگه فالگوش وایساده بودی؟ ایشیل میگه نه مگه من مثل نیلای هستم؟ مصطفی میگه نمیتونی هم مثل اون باشی. بعد از رفتن مصطفی میخواد بدونه که چی گفتن و عبدالله خان میگه حرفی که زدیم بین من و مصطفی باقی میمونه. چیمن آماده شده که با دوستش بره برای کلوپ شبانه. آذرخش و سلماس خانوم هم در جریان هستن. وقتی با یاسمین میرن به کلوپ، دوست پسر یاسمین با خودش یه پسری به اسم امیر رو میاره. یاسمین شروع میکنه به مشروب خوردن و میره با دوست پسرش میرقصه. چیمن هم شروع میکنه به آواز خوندن آهنگ و امیر هم شیفته چیمن میشه و نگاهش میکنه. یکم با هم گپ میزنن و امیر متوجه میشه که چیمن اولین بارشه که با یاسمین میاد همچین جایی. بهش میگه چه خوب شد که اومدی. فراز برای نورسما گل خریده و میاد نازشو میکشه. همون موقع هم دمت زنگ میزنه به گوشی نورسما و نورسما میگه لابد میخواست تولدمو تبریک بگه. فراز ناراحتی میکنه که هنوز 2 روزه با هم دوست شدین، چرا اینقدر زود دختر خاله شده؟ دیگه بهت زنگ نزنه، این وقت شب نمیتونه بهت زنگ بزنه. نورسما میگه باشه، فردا بهش زنگ میزنم و باهاش قطع ارتباط میکنم. دوست پسر یاسمین گذاشته رفته و یاسمینم خیلی مسته. امیر میگه با این وضعیتتون نمیتونم بذارم خودتون برین، من میرسونمتون. توی ماشین امیر و چیمن یکم با هم گپ میزنن و چیمن فامیلی امیر رو ازش میپرسه. بعدم قرار میشه که یاسمین رو ببره خونه خودشون که با این وضعیتش نره خونه پدرش. امیر تا در خونه میرسونتشون و اونجا با هم چشم تو چشم میشن. یاسمین تو همون حالت مستی میخنده و میگه چی شده؟ شما عاشق هم شدین؟ سوتاب زنگ میزنه به نیلای و جریان این که عابدین براش دست گل فرستاده بوده رو تعریف میکنه. نیلای میگه اینجور آدما وقتی ازشون پول بخوای فرار میکنن. ازش پول بخوا سری میذاره میره. چیمن توی اینستاگرام اسم امیر رو سرچ میکنه و صفحش رو پیدا میکنه. یاسمین وقتی بیدار میشه میاد از چیمن تشکر میکنه و میگه داشتی پروفایل امیر رو نگاه میکردی؟ چیمن میگه نه چیزی نیست، چون که دیشب ما رو رسون خونه همینجوری نگاه کردم. تو این پسره رو میشناسی؟ یاسمین میگه نه من همه امیر سرتکایا رو میشناسن. سر صبحونه خونه عبدالله خان دعا میگه برای نورسما میخوان تولد بگیرن و مارم دعوت کردن. نیلای میپرسه که بابا ما میریم؟ عبدالله خان میگه معلومه که دخترم میریم. ایشیل حسادت میکنه که اگر من میخواستم تولد بگیرم میگفتین رسم نداریم. ولی الان همتون میخواین بریم تولد. عبدالله خان میگه میدونی که ما همچین عادتهایی نداریم ولی هدفمون خوشحال کردن نورسماست. وقتی چیمن سر صبحونه قضیه دیشبشون و اینکه امیر رسوندتشون خونه رو عنوان میکنه، آذرخش به خاطر اینکه با تاکسی برنگشتن ناراحتی میکنه و سلماس خانومم میگه الکی آدرس خونتون رو پسر پیدا کرد. مصطفی و فاتح میرن دیدن عموشون و عمر بهشون میگه نمیخوام از دست آذرخش عصبانی باشین و ناراحتش کنین. اون واقعا تقصیری نداره. فراز گردنبند پر از جواهر برای تولد نورسما خریده و اصیل میگه این گردنبند داره داد میزنه که منو ببخش. بعدم پیش خودشون میگن که حالا خیالمون راحته که اون دخترم ول کرد قضیه رو. آسوده به آذرخش زنگ میزنه و برای تولد دعوتش میکنه. علیرغم این که آذرخش دوست نداره به اون تولد بره ولی چیمن میگه به خاطر دعا بریم. عابدین تو کل محله پرسجو کرده و گفتن که
پسرعموش خیلی دوستش داشته و بهش پیله کرده بوده. میرفته جلوی دانشگاه و منتظرش میمونده. روی دستشم حرف یه رو تتو کرده بوده و به دوستاش گفته بوده که اسم مادر بزرگم یازگیه. ولی همه میدونستن که اول اسم یشیمه. اصیل میگه آفرین. من برم این اطلاعات رو به آذرخش بدم. سوداب به عابدین زنگ میزنه و میگه به خاطر اینکه برام دست گل فرستاده بودی زنگ زدم تشکر کنم و امروز خونه هستم. بیا به هم سر بزن. ایشیل دوباره میخواد به عبدالله خان القا کنه که فراموشی داره و بهش میگه ما برای این نورسما چی میخواستیم بخریم؟ عبدالله خان چیزی یادش نمیاد و ایشیل میگه ببین دقیقاً در مورد همین دارم میگم. ما قرار بود این گوشواره‌هایی که بهت نشون داده بودم و بخریم. اینطوری که نمیشه. من که دیوونه نیستم از خودم حرف در بیارم. دمت دوباره به نورسما زنگ میزنه و تولدش رو تبریک میگه. بعدم ازش میپرسه که شما برنامه خاصی دارین یا نه؟ نورسما میگه نه، ما از اون خانواده ها نیستیم که جشن تولد بگیریم. احتمالاً شوهرم سورپرایزم کنه و خانوادگی دور هم جمع بشیم و یه کیک بخوریم. ایشیل به هتلی که لئو هست میره و هرچی بهش زنگ میزنه گوشیش در دسترس نیست. از ریسپشن هتل سوال میکنه و اونم میگه دیروز از هتل خارج شدن. اعصاب ایشیل خورد میشه و گوشیشو پرت میکنه زمین و حالش بد میشه. یکی از کارکنای هتل میاد و میگه آقا لئو براتون نامه نوشتن. ایشیل نامه رو باز میکنه و لئو نوشته کسی که به کم قناعت نکنه نمیتونه به بیشترش برسه گلم. پولی که توی صندوقه برای من کافیه. با شوهرت خوشبخت بشی. اصیل میاد خونه آذرخش و جریانی که عابدین پرسجو کرده بوده رو براش تعریف میکنه و میگه اگر شما از عمر شکایت نمی‌کردین غیر ممکن بود که کسی با خبر بشه. بهتره که بریم به کلانتری و خبر بدیم و اونا هم ازشون بازجویی کنن و به حرفشون بیارن. عابدین با دست پر و کیسه های خرید میاد خونه سوتا. ایشیل کلی گریه کرده و تا مسیر خونه رسیده و پیش خودش میگه تو این شرایط هم فکر چیزایی رو کردی و هیچ بلایی سرت نمیاد. میره پیش شوهرش و میگه برای آلپ و تو خرید کردم. برای نورسما هم کادو خریدم. عبدالله خان میگه چه نیازی بود برای من خرید کنی؟ ایشیل میگه عزیزم برای تو نخرم برای کی بخرم؟ سوتاب به عابدین میگه بگو ببینم قصدت چیه؟ میخوای با من ازدواج کنی؟ چرا دست از سرم بر نمیداری؟ عابدین میگه یعنی اگر شما بله رو بگین امروز یا فردا یا پس فردا ازدواج میکنیم. سوتاب شرط میذاره که باید برای من یه ماشین و یه خونه بخری. عابدین میگه خونه و ماشین که چیزی نیست. باید برای زنی مثل شما بازارچه و حموم و رزیدانس هدیه داد. حل میکنیم دیگه چی میخوای؟ مصطفی میره دفتر اسناد و وکالتنامش رو میگیره و به اصیل زنگ میزنه و میگه کنترل سهام دست منه. باید یه چیزی نشونم بدی اگر خوشم اومد سهام رو به نامت میکنم. فراز میاد میبینه که نورسما داره آرایش میکنه و بهش میگه برات تولد گرفتیم پایین. بعدم احساساتی میشه و میگه من تو رو خیلی دوست دارم. این رو هیچ وقت فراموش نکن. نورسما میگه فراموش نمیکنم میدونم. فراز بهش میگه آرایش کن و به خودت برس و بیا پایین. آسوده کلی تدارک دیده و وقتی که نورسما میاد پایین بهش گل سینه پرستویی جواهر هدیه میده که نماد امید و وفاداریه. اصیلم یه جفت گوشواره بهش هدیه میده. بعدم به درخواست فراز ازشون عکس میگیره و فراز اون عکس رو میذاره توی اینستاگرامش و زیرش مینویسه دنیا از حرکت وایسه. امروز تولد زنم هست. تولدت مبارک عشقم. دمت این پست رو میبینه و میگه تو صبر کن آقا فراز. یکم دیگه دنیا از حرکت وای میسته. وقتی ایشیل و خانواده‌اش میان به تولد اصیل بهش میگه داره زمان تموم میشه. بعدم وقتی خانواده عبدالله خان میفهمن که آذرخش و چیمنم دارن میان یکم ترش میکنن. آذرخش و چیمن تولد نورسما رو تبریک میگن و آسوده میگه به خاطر امشب ازتون یه خواهشی دارم. میخوام قهر و ناراحتی ها رو فراموش کنیم. آذرخش برای من خیلی با ارزشه. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایکو بزن که ادامه بدیم. سر میز فاتح میگه ما امروز رفته بودیم دیدن عمومون. نورسما میگه ای وای چرا به من نگفتین؟ منم می اومدم.
اصیل میگه نمیخوام امیدوارتون کنم. شاید دیگه نیازی به ملاقات رفتنم نباشه. آذرخش تعریف میکنه که خانواده دختره اومده بودن دم در خونمون و اصیل هم که پیش ما بود از جریان مطلع شد و پیگیری کرد. اصیل میگه با آذرخش خانم رفتیم خونه مادر دختره و آذرخش خانم یه جوری رفتار کرد که مادرش بهش اعتماد کرد و دفترچه خاطرات رو داد. ما هم تحویل کلانتری دادیم. فراز میگه موسیو بازم کار خودتو کردی. عبدالله خان تشکر میکنه و فاتح میگه تبریک میگم، همه جا هم که حضور داری. آسوده میگه والا موضوعاتی که تو باید پیگیرش میشدی رو اصیل حل کرده فاتح جون. دعا تشکر میکنه و فاتح میگه با این حرف زدن ها نمیشه، اگه ما زودتر میفهمیدیم. چیمن میگه چطور میفهمیدی؟ تو اسم ما رو توی لیست سیاه نوشتی. نمیشه نزدیکت شد. ولی ما با افرادی که نزدیکمون شدن به زندگی ادامه دادیم. فاتح براق میشه و دو ساکتش میکنه. عمر و حکمت دارن شطرنج بازی میکنن که زندانبان میاد و میگه عمر فردا آزاد میشی، وسایلتو جمع کن. نورسما داره کیک تولدش رو فوت میکنه و فراز هم گردنبند گرانبهاش رو به گردن نورسما میندازه. مصطفی و اصیل میرن طبقه بالا و ایشیلم میخواد دنبالشون بره که عبدالله خان میگه وایسا ما میخوایم کادو بدیم. چیمن جریان دیشب و امیر رو به دعا میگه و دعا میگه پس زود باش فالوش کن، چیزی نمیشه. مصطفی به اصیل میگه مدارک رو آماده کردم، هر چی داری باید به هم بدی. اصیل میگه فردا بیا شرکت و هر چی دارم تماشا کن و گوش بده، اگر خواستی وکالت بده. وقتی فاتح میاد پیششون حرف رو عوض میکنن. ایشیل به فراز میگه اشتباهی ازت سر زده که یه همچین کادوی گرونبهایی خریدی؟ نورسما میگه تو بازم داری حرف مفت میزنی. زنگ در زده میشه و دمت وارد میشه. همه چشماشون گرد میشه و نورسما میپره دمت رو بغل میکنه و همه رو بهش معرفی میکنه. بعدم فکر میکنه که فراز دمت رو دعوت کرده. دمت میگه راستش من اومدم که سورپرایزتون کنم. فراز از جاش بلند میشه و میگه این کارو نکن. اصیل میخواد دمت رو با خودش ببره که دمت مقاومت میکنه و میگه این شوهرت که میگی بدجوری عاشقته. باز اصیل میخواد ببرتش که باهاش درگیر میشه. میگه این مرد تا همین 1 ماه پیش میگفت که بدجوری عاشق منه. همه از جاشون بلند میشن و دمت ادامه میده که میگفت تو عمرم کسی به اندازه تو رو دوست نداشتم. اگه باورت نمیشه بیا اینا رو نگاه کن. تمام چتاشون رو نشون نورسما میده و نورسما به فراز نگاه میکنه و میگه چرا؟ حالش بد میشه و فاتح میگیرتش. آسوده به دمت میگه از خونم گم شو برو بیرون. دمت میگه میرم نگران نباش. سنگ بنای خونه شما از دروغه. ببین نورسما من اومدم اینجا که بهت خوبی بکنم. تمام این افراد دارن گولت میزنن. این زن میدونست که با پسرش رابطه عاشقانه دارم. تو فکر میکردی که مادر شوهرت خیلی دوست داره. واسه همین خواستم بدونی. اصیل به زور میندازتش بیرون. نورسما همش میگه چرا و توی حال خودش نیست. فراز میگه قسم میخورم داری دروغ میگه. عبدالله خان میخواد نورسما رو ببره و نورسما برمیگرده و یه چک میزنه تو صورت فراز و یقشو میگیره و میگه چطور تونستی همچین کاری بکنی؟ چرا آخه؟ من عاشقت شدم. چرا؟ به آسودم میگه من مادرم مرده. به شما گفتم مامان. واقعا مادری تو در این حد بود؟ گردنبندش رو پرت میکنه تو سینه فراز و با خانواده‌اش میره. عبدالله خان توی ماشین عصبانی و به ایشیل میگه فقط 1 بار بهت هشدار میدم. وقتی نورسما اومد خونه مثل مهمون باهاش رفتار نمی کنی. حق نداری باهاش بحث کنی. نورسما توی ماشین فاتح و دعا داره میاد و دعا بهش میگه من بیشتر از همه درکت میکنم. یاد دوران خودش میفته و میگه بهتره که بچه هم نداری چون اونجوری خیلی سخت‌تر میشد. فراز نشسته داره گریه میکنه و آسوده هم سرش داد و بیداد میکنه. اصیل سعی داره که آرومشون کنه. نورسما میره توی اتاق خودش توی خونه پدریش و یاد اوایل آشناییش و التماسای فراز میفته که میخواست عاشقش باشه و دوستش داشته باشه و باهاش ازدواج کنه. فرازم روسری نورسما رو برداشته و بو میکنه. چیمن توی فکر خودش میگه کاشکی که این امیر رو فالو نمیکردم. که یه دفعه امیر بهش پیام میده که
خیلی میترسیدم که دیگه نتونم ببینمت. صبح خبر آزادی عمر رو به آذرخش میدن و آذرخش هم به سبیلای میگه هر چیزی که عمر دوست داره رو آماده کن. نورسما سر صبحونه نیومد و دعا میره بهش سر بزنه. نیلای به فاتح میگه بدبخت شدی. الان دوباره ترومای خیانت دعا زنده میشه. ایشیل میگه والا که نیلای حق داره. الان عروس و خواهر شوهر میشینن و با هم دیگه راجع به خیانت صحبت میکنن. مصطفی بهش تیکه میندازه که لابد از نظر تو کسی که خیانت میکنه تقصیری نداره. نورسما از دعا میپرسه تو چطوری فاتح رو بخشیدی؟ دعا میگه خیلی دوست داشتم که ببخشمش. یعنی هم خودم رو هم اطرافیانم رو گول زدم. احساساتی که اوایل آشناییمون داشتم رو الکی نشون دادم. ولی بعدم فهمیدم که وقتی که یه چیزی میشه و فوراً قیامت به پا میشه فقط یک دلیل داره. اونم این که فاتح رو نتونستم ببخشم. نیلای هم به جمعشون میپیونده و به نورسما دلداری میده. آذرخش زنگ میزنه به عبدالله خان و خبر میده که عمر تا 1-2 ساعت دیگه آزاد میشه. فاتح میگه من و داداشم میریم به استقبالش. مصطفی میگه من یه کاری دارم. تو برو من بعداً میبینمش. ایشیل میگه چی کار داری؟ مصطفی میگه کار مهمی دارم. نمیتونم داشته باشم؟ ایشیل میگه نه عزیزم از روی کنجکاوی پرسیدم. بعد از رفتن فاتح هم به عبدالله خان میگه بیا با هم دیگه یه مسافرتی بریم. عبدالله خان میگه نه الان وقتش نیست. دخترم توی این وضعیته. وقتی عمر میخواد آزاد بشه، حکمت ازش میخواد که توی راه انتقام گرفتنش کنارش باشه. عمر قبول میکنه و حکمت میگه باید دنبال خانواده‌ام بیفتی. بینشون نفوذ پیدا کنی. وقتی من از اینجا آزاد شدم، انتقامم رو ازشون پس بگیریم. عمر میگه تاوان هر بلایی که سرت آوردن و به یاری خدا ازشون پس میگیری. اصیل زودتر از فاتح رفته رسیده دم در زندان و وقتی فاتح میرسه مسخرش میکنه. عمر از زندان میاد بیرون و از اصیل تشکر میکنه و به فاتح هم میگه میخوام برم خونه خودم. ایشیل میره توی اتاق عبدالله خان و دوباره میخواد بهش گیر بده که تو فراموش کردی گفتی میخوام نماز بخونم. عبدالله خان میگه بیا اینجا بشین. چرا مدام با هم یه جوری رفتار میکنی که انگار همه چی رو فراموش میکنم؟ من رفتم بیمارستان و با دکترم صحبت کردم و تست فراموشی دادم و کاملا سالمم. فقط تو و بیرسن هستین که همچین چیزی میگین. حتی با اعضای خانواده هم چک کردم و تاییدیه گرفتم. هدفت چیه؟ چرا این کارو با من میکنی؟ ایشیل خودشو میزنه به ناراحتی و میگه من چون به فکر تو هستم مثل پروانه دارم اطرافت میچرخم. اون وقت تو این فکرها رو راجع به من میکنی واقعا که چرا باید بخوام که تو فراموشی بگیری؟ ما شریک زندگی هم هستیم. عبدالله خان آرومش میکنه و میگه گریه نکن. ایشیل میگه من خیلی کلافه شدم. بهت میگم بیا بریم مسافرت قبول نمیکنی. حداقل بذار با دعا بریم توی کشتی تفریحی. عبدالله خان میگه باشه ولی موقعی رفتن به نیلای و نورسما هم بگیم. ایشیل وقتی میره پایین فقط به دعا میگه که با هم برن توی کشتی و دعا هم قبول میکنه و قرار میشه که به کس دیگه این نگن. دعا موقعی که میخواد بره لباس عوض کنه بچهش رو میبوسه و انگار که بهش یه الهامی شده دوباره برمیگرده و بغلش میکنه و نگاههای خداحافظی بهش میندازه. ایشیل میگه بابا 2 ساعت دیگه میخوایم برگردیم. دعا میگه چه میدونم بعضی وقتا دلم میگیره. مصطفی میره دفتر اصیل و وکالتنامه رو میذاره جلوش و میگه اول فیلما رو نشون بده بعد امضا میکنم. اصیل فلش رو میزنه به لپتاپ و فیلم کرای پخش میشه. گفته بود خیلی وقت با ایشیل خانم کار میکنم. ولی امروز مشخص شد که با هم در میافتیم. اگر بلایی سر من اومد بدونی که قاتل پنبه هستش. من به دستور ایشیل توی کیک پنبه خانم زهر ریختم. تمام فایلای صوتی و پیامایی که در این باره رد و بدل شده هم موجوده. مصطفی اعصابش به هم میریزه و وکالتنامه رو امضا میکنه و فلش رو میگیره و میره. فراز میاد از مادرش خداحافظی کنه که بره یه جای دور. آسوده میگه این بار که رفتی یه مدت بر نگرد. فراز با ساکش که روسری نورسما رو بسته میره. عمر میاد خونه و محل آذرخش نمیذاره. ولی با بقیه خوشرفتاری میکنه و پسرش رو بغل میکنه و به سبیلای میگه وسایلم رو جمع کن میخوام برم. مصطفی وقتی میاد خونه
نیلای بهش میگه دعا رفته موهاشو حالت دار کنه و ایشیلم رفته سوار قایق بشه. ذوالفقار میدونه که قایق کجاست. بعدم از شوهرش میپرسه تو چرا سراغ ایشیلو میگیری و رنگ و روتم پریده؟ مصطفی میگه چیزی نیست. تو برو برام دمنوش درست کن. میخوام با دستای خودت درست کنی. به کس دیگه ای نگو. بعد از رفتن نیلای شروع میکنه به نوشتن نامه برای پدرش که این نامه رو برای تو مینویسم و همه کسایی هم که باورم ندارن. همه چیز امشب تموم میشه ولی وقتی این فلش رو ببینین به هم حق میدین. اما دیگه خیلی دیره. از من همینقدر برمیاد. میره پیش ذوالفقار رو ازش میخواد که ببینه کشتی کجاست. ذوالفقار میگه الان توی اسکله گاریبجه هستش. ایشیل و دعا به رستوران دم اسکله رفتن و بارون میگیره و تصمیم میگیرن که صورت حسابشون رو بگیرن و برن توی کشتی. نیلای وقتی دمنوش رو میاره میبینه مصطفی نیست و نامه رو میخونه و فلش رو بر میداره و شروع میکنه به داد زدن و کمک خواستن و میگه قرار قیامت به پا بشه. وقتی ایشیل و دعا وارد کشتی میشن دعا میگه من برم پایین موهامو درست کنم. ایشیل ناخدا رو صدا میکنه که بادبانا رو بکشه. وقتی میبینه جوابی نمیاد میره بالا و با مصطفی روبرو میشه. مصطفی شروع میکنه به قهقه زدن و میگه به ته خط رسیدی. یادته میگفتی توی خشکی مرگ به سراغم نمیاد؟ تو قاتل مادر منی. مادر منو کشتی. تعادل کشتی به هم میخوره و میافتن زمین و مصطفی شروع میکنه به قهقه زدن و ایشیل میگه تو ما رو به کشتن میدی دیوونه. همون موقع دعا میاد بالا و مصطفی که فکر میکرده ایشیل تنهاست جا میخوره و میگه تو اینجا چی کار میکنی؟ دعا شروع میکنه به داد بیداد کردن که به خودت بیا مصطفی داری چی کار میکنی؟ همون موقع با سرعت از کنار یه قایق کوچیک رد میشن. صاحب قایق میپره توی آب. ولی بعد میبینن که دارن برخورد میکنن به یه کشتی بزرگتر. مصطفی به دعا میگه احمق برای چی اومدی؟ یه جایی رو بگیری. کشتیشون برخورد میکنه به اون کشتی بزرگ و آتیش میگیره. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. به نظرتون توی این همه آشوب بزرگترین اشتباه رو کی مرتکب شد؟ تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.